مرحمت گوش کنید. ایا مادر طبیعت گرز من می ساختی کوه، پیاپی اشکهایم را مثل دریا پس می رفتم و ارمان دلم یک پاره سنگی سرد می گردید. تمام آرزوها برباد از دست می رفتم. اگر می ساختی از من گیاهستانی عطرآگین، دریغا می شدم روزی خزان و زرد می گشتم. مرا می ساختی صحرا، وجودم از شرر می سوخت. چو ولقان درد من می سوخت، من بی درد می گشتم. اگر می ساختی سیاره در برج فلک از من، مرا می ماندی اندر کنج عزلت با سری تنها. یقین دانم که می ترکیدم از تنهاییم روزی. به تو مادر طبیعت می شدم من آفتی آنگه. به فرقت لحظه لحظه باد و باران از دلم می ریخت. اگر می ساختی بحری پر از آشوب تو با من، و یا ابر مرا می ساختی در عالمی گردون، پناه اندر کنارم می نمودم مهر نورافکن. هزاران شکر از من ساختی انسانی صاحب دل. برویم از سعادت از شرافت نور می پاشی. همی فخرم که من روزی تمامی دردهایت را دوا سازم که تو در خدمت من رهنما باشی. ثنا به همه مادران تاجیک.